سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که هر جا که هستین و این ویدیو رو میبینید خوب و عالی باشید. ما امشب اومدیم به فروشگاه شهروند، یکی از معروفترین و محبوبترین فروشگاه زنجیره‌ای شهر تهران. خیلی از مردم به دلیل قیمت خوبی که این فروشگاه داره اینجا رو برای خرید کردن انتخاب میکنن. ما هم میخوایم بریم ببینیم که قیمت جدید مواد غذایی و بعضی از کالاها تو این فروشگاه چقدره. پیشنهاد میکنم که مثل همیشه همراه ما باشید. فروشگاه شهروند بخوام بهتون بگم اینکه تقریبا 30 ساله که افتتاح شده و بیشتر از 50 تا شعبه توی شهر تهران و کرج داره و از اون فروشگاه‌های خیلی قدمتدار و اولیه توی تهرانه. به نظرم از این ور شروع کنیم. اینجا مواد غذاییه، بعدش بریم اون یکی سالن، اون یکی بخش و قیمت کالاهای اون ورم ببینیم. از برنج شروع کنیم. قیمت برنج 3.5 کیلویی برنج عنبر بود 264,000 تومنه، میشه حدود $5.20. من رندوم یک کالا رو انتخاب میکنم. مثلا این اسپاگتی 500 گرمی قیمتش 28,500 میشه حدود 50 سنت. الان که دارم این ویدیو رو میگیرم قیمت هر دلار تو ایران 49-50 هزار تومنه حدوداً و منم قیمت ها رو حدودی میگم که حالا مخاطبایی که دارن این ویدیو رو میبینن و ایرانی نیستن هم متوجه بشن که چقدر میشه. اینجا قیمت این نونا رو داره. ببینید که قیمت شیرمال و اینا 29 31 22 تقریبا قیمتاش اینه که دارید میبینید. اینم بهتون بگم که ما قسمت فروشگاه رو که یوتیوب در اختیار ما قرار داده رو فعال کردیم. زیر ویدیو میتونید یه سری کالا ببینید مثل ماگ و کلاه و لباس و اینا که اگر خارج از ایران هستید میتونید بخرید و سفارش بدید تا اینکه اون شرکت براتون به کشوری که هستید ارسال کنه. اینجا حالا کدوم انتخاب کنیم؟ انتخاب کردنم سخته. حالا اینو ببینیم. فیله میگو 800 گرمی که تقریبا 500,000 تومنه، میشه حدود $10. اینم همون $10 که بهتون گفتم میگو. این سمت هم که قسمت لبنیات. خب قیمت این شیر رو ببینیم. این شیر کمچرب 28,500 میشه تقریبا 60 سنت. این آب لیموی 300 سی سی هم قیمتش 18,000 تومنه، میشه تقریبا 40 سنت. فیله ماهی هم 113,000 تومنه، میشه $2.20. دقیقا همینی که الان دارید میبینیده. حالا حتما مثل همیشه چون این قیمت رو فکر کنم خیلی جالب باشه که توی کشورهای مختلف دارن نگاه میکنن بتونن بررسی کنن، حالا مقایسه کنن. حتما با ما بگید که قیمت این کالاها تو کشورتون شهرتون چقدره. اینجا هم که انواع پنیرها هستش. حالا یه پنیر رو ببینیم. مثلا قیمت پنیر چدار رو بهتون بگم که البته اینجا قیمت پنیر کفیره دارم نگاه میکنم که حالا اشکال نداره، میشه
48 و 600 300 گرمش میشه تقریبا حدود $1. پس حتما تو قسمت کامنت ها به ما بگید که تقریبا نظرتون راجع به قیمت ها چیه و اینکه اصلا حالا تو شهرتون کشورتون این کالایی که دارم نشون میدم چه قیمتی داره. این ماست هم ببینیم قیمتشو که پرو ماسته، ماست پروتئینیه یا همون ایسلندی که 40 گرم پروتئین داره. قیمتش 52,200 400 گرمش میشه همون حدود $1. ماست پروبیوتیک کم چرب، اینم قیمتش 30,000 تومنه میشه حدود 60 سنت تقریبا. حالا من برندا که انتخاب میکنم همه برندا رندومه و فکر نکنید که من دارم برند خاصی رو انتخاب میکنم. گفتم بهتون بگم. اینجا هم که انواع سس ها کدوم انتخاب کنیم. سس فرانسوی 46,500 میشه تقریبا یک کوچولو کمتر از $1. قیمت عسل هم بهتون بگیم. عسل اینو بهتون بگم، عسل سبلان که سبلان یه منطقه توی شمال غرب ایران که همیشه عسلاش معروفه، 47,700 900 گرمش خوبه قیمتش که تقریبا $1. این کالباس گوشت بوقلمون 95%ش 164,000 تومنه میشه حدود $3.20. خب تخم مرغ 15 عددی 74,600 میشه حدود $1.5. اینم بگم که الان دارم ویدیو رو میگیرم تقریبا ساعت 10:30 شبه. خب یه خورده خلوت شده دیگه این فروشگاه، اگه غروب بیاین که اینجا خیلی شلوغه. خب قیمت میوارم ببینیم. کلم 26,000 تومنه، کدو 24,000 تومنه کیلویی، بعد بادمجانم 32 و هویجم 16,000 تومنه تقریبا میشه یه چیزی بین 30 سنت تا 70 سنت. این ورم که انواع ترشیجات مثلا گشنش میشه. حالا کدومو به خدا انتخاب خیلی سخته، نمیدونم کدوم انتخاب کنم بهتون بگم. حالا اینی که دارید میبینید قیمتش ترشی نگینیه 62,700 میشه تقریبا $1.20 تقریبا. خب قیمت نوشابه هم بهتون بگیم که بتونید مقایسه کنید. کوکاکولا قیمتش ببینید 29,500 میشه تقریبا 70 سنت. بعد نوشابه پپسی هم اینم دقیقا همون قیمته، بهتون نشون بدم 29,500.
خب این رون مرغ 900 گرمی 116,000 تومنه، میشه حدود $2.20 تقریبا که اینم بهتون بگم. قیمت یه مربا هم بگم، مربا هویج 35 تومنه، میشه تقریبا حدود 70-80 سنت. خب اومدم اینجا قسمت خمیر دندون و ایناه. خمیر دندون اینا 100 گرمی بهتون بگم که ایرانی مریدنت، قیمتش هم که دیدید حدود $1 میشه، 46 خورده ای بود قیمتش. برو بگی بیار من بعدا حساب. نسکافه 386 گرمی 140,000 تومنه، میشه تقریبا نزدیک به $3. پودر کاکائو نسکویک قیمتش هم 85,000 تومنه، میشه تقریبا $1.70-80. قیمت دستمال توالت 4 قلو 4 عددی 44,800 میشه یه خورده کمتر از $1. اینم بهتون گفتم. کلا فروشگاه شهروند خیلی فروشگاه کاملیه و اینکه همه مدل جنس داره، بیشتر جنس ها ایرانی هستش و قیمتش هم که دارید میبینید خیلی قیمت خوبی داره. برای همین میگم خیلی از مردم تهران برای خرید کردن اصلا میان کلا فروشگاه شهروند. قیمت مایع لباسشویی 1 کیلویی 43,600 میشه تقریبا 90 سنت حدودا. یه قیمت صابون هم بهتون بگیم. صابون سیف که خیلی قدیمیه تو ایران 12 تومنه 125 گرمیش میشه حدود 20 سنت. مایع دستشویی داو قیمتش 80,000 تومنه میشه حدود $1.80. قیمت یه اسپرم بهتون بگیم. این اسپره ایرانی هستش و قیمتش هم 70,000 تومنه میشه تقریبا $1.50.
قیمت شامپو هم بهتون بگم که دیگه تموم کنم ویدیو رو، تایمش بالا نره. شامپوی گل رنگ از اون شامپو قدیمی ها، 400 گرمش 25,000 تومنه، میشه 50 سنت حدوداً. یه شامپو بدن هم اینجا دیگه قیمتش رو بهتون بگم، 51,000 تومن 400 گرمش، میشه $1. خب دوستای عزیزم، خیلی ممنونم که تا آخر ویدیو رو نگاه کردید. خیلی ممنون که ما حمایت میکنید. دیگه فکر میکنم یه طیف خوبی از کالاها رو قیمتش رو گفتم تو این ویدیو. حالا امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. خیلی کسایی که این ویدیو رو میبینن خب ایران نیستن، اصلا ایرانی نیستن، و اینکه اولا دارم نشون میدم بهشون که ببینن داخل ایران رو، و اینکه قیمت ها هم بهشون بگم که ببینید الان مثلا قیمت ها تو ایران چقدره و بتونید که مقایسه‌ای هم انجام بدید. باز خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید. امیدواریم که همیشه موفق باشید، سلامت باشید، مواظب خودتون هم باشید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.